و همه شما تحت رنج هستید. حرف اول آخر من اینه: وحدت، نه خودنمایی، جسارت، جنگیدن. اینجا من دارم به وضوح میگم، به هیچ مقامی در این مملکت اجازه نمیدم حق من نظامی رو پامال کنه. ببینید بزرگواران، همه زحمت کشیدن. برداری میکنید. خیلی ها در جبهه جان دادن، خیلی ها در پشت جبهه وقت دادن. احترام زن و بچه‌مون بذاریم. ما باید آقایون با کلام رسا میگویم مقام معظم رهبری، اگر ارتش نباشد ایران نیست. بگم به شما آقایون، بنیانگذار این جلسات سید است. یه لحظه اجازه بدید عزیز من. بنیانگذار این جلسات سید است، چه در اینجا چه در قانون. قانون کاری نیست، قانون کاری است. شما کاری نیستید، شما همه کاره مملکتی. مملکت رو جان شما استواره، نه به مجلس شما، نه به دولت روحانی. مقام معظم رهبری، فرمانده کل قوای من، به عنوان یک سرباز دست تو را میبوسم. بس هست این همه حقارت به ما بازنشسته ها. مقام معظم رهبری، شما میفرمایید بازنشسته آینه شاهد است. به والله قسم فرمایشات شما شعار شده رو در و دیوار. به خود من بیایید، بترسید از آن روزی که این ارتشایی بازنشسته حکم جهاد بدهد. به والله قسم هیچ نیرویی مقابل ما نخواهد بود. در بیاد تکمیل نیست. آقای گوش کنید میان میشیدم. اگر خاموش شدم به خاطر احترام به بزرگانه، اگر نشستم فقط احترام به مقام معظم رهبری است و فرمانده کل قوای من. فرمانده کل قوای من وظیفه شرعی شماست. سید مولاد پیغمبر رزق و روزی منو ننداز در دست 4 تا مجلسی و عوامل او. همه اهل وحیان، همه اهل معاملن، در دولت با ما بازی میکنن. آقای روحانی دارم بهت اعلام میکنم، بترس از اون روزی که حالا اشتیاق به جهاد دهد. تمام قاضی 60 ساله به خیابون خواهد. این به چهاران حواستون باشه. به تمام گروه ها اختار میدم. تا زنده هستم به هیچ گروه اجازه نمیدم از خودش خط و مشش خارج بشه. هر مقامی که میخواد بشه. هستیم. فقط جایگاه خودتون رو بدانید. دولت حق شما رو 5 ساله کرده آقا. حرف اول آخر من اینه. خالی بندی هم نمی کنم. این دولت قدرته و توان این را ندارد که یک بار حق و حقوق شما رو یک جا بدهد. اگر بیاید حقوق من رو 5 میلیون کند، من آقای خودم میشم. نمیخواد من آقای خودم بشم. قطره سر سفره من رو خواهد رسید. هوشیار باشید، جنگنده باشید، بفهمیم که دور برای ما چه میکنن. در قانون آمدید با صبر و تحمل بشینید. ما خواسته هامون رو میخوایم، تغییرات میخوایم بدیم، رو اصول میدیم. جناب اسواتی و جناب گودرزی، دارم به شما عرض ادب میکنم، دستتون رو میبوسم. بیا اینجا خودتو بکن و بگو من توانایی هیچ گونه تامین مشکل شما رو ندارم. برای چی نمیای اینجا؟ ما حامی تو هستیم، ما پیشبرد تو هستیم. جناب اسواتی مسئولی، بلنشید اینجا جواب من رو بدید. 8 سال جنگیدم، مقام معظم رهبری، جواب این رسالت منو کی میخواد بده؟ همسران ما همه بیمارن، بازنشستگان ما مسافر کشی میکنن. کدوم ارگان مسافر کشی میکنه؟ کدوم ارگان نگهبانی میده؟ بس کنید این همه عبارت را، بس کنید این همه کم دیدن ما رو. به خودتون بیان این دولت مردم. مقام معظم رهبری، حرف اول آخر من میاد. اگر در طول 1 ماه تکلیف ما مشخص نکنی، بیعت رو از دوش خودم نسبت به شما برمی‌دارم.